بلند شد یک جوانی یک جوان عادی نبود یک جوان استثنایی بود او شاکری فتح خورم شهر بود حسن باقری از مرد را به تعبیر صحیحش بهشتی جنگ بهشتی جنگ یه وقت مقام معظم رهبری برای این فرق را خوب بشناسید که کمتر ازش نام برده میشه بیشتر نامه های به حق دیگری مثل حمت و باچری و خرازی که یقینا یعنی بهترین الگوهای جوانان ما مدیریت ما و هر سطحی از کشور ما هستند حسن واقعی کاشف این کسانی که شهید شدن بود ولی مثال خودشون بود یک جوان عادی خبر خبرنگار سپاهی هم نبود اون بلند شد اون اما از اون رهبری خاطر یادم ایشون فرمودن یه وقت آمدم احلاق در این استانداری احوال جلسه ای بود به من نمانده امام در شورای آلی دفاع بودم بحث سر چگونگی شکستن محاصره سوسنگیر بود بناش سپاهی و ارتشی هر کدومشان تحقیق خودشان را بگن و نیست رئیس جلسه بود به من فرمانده کل قواه یک برای به بر ارتشی بلند شد او طرح ارتش را گفت نوبت به ها رسید من نگاه کردم در سپاهی ها ببینم چی میخواد به حرف بزنه دیدم یک جوان جوریده جنده پوشی که یک ادرکوت گشاد تنش هست بلند شد همینجور او بلند شد من قلبم هر روی خواهی با همین تحبیر گفتم از که این خراب کنم و به نسبت با توجه به خواسته این, این استفاقی داره به اینا حمله کنه او آمد خواهی نقشه شروع کرد به حرف زدن همین جور حرف می زد من قرد می چندن. و اون حسن بابهی بود چه پیامی برادران رزمنده مستقل در سنگرها دارید پیام که ما در سطح که پیام بفرستیم نیست ولی صحبت اینه که ما همیشه توجه به خداوند داشته باشیم و بدونیم که این کارها همش از لطف خداست و هیچ چیزی رو ما نیستیم که انجام میدیم خدای نکرده شبهی برامون به وجود نیاد که ما داریم کار انجام میدیم و این رو بدونیم که همه اینا از لطف خداونده یک لحظه اگر توجه خداوند برداشته بشه از روی ما تمام این حساب کتاب ها از کار در خواهد اومد همونطور هم که میبینیم خیلی وقتا ما ترهی تاییه میکنیم شب عملی ها تر عوض میشه و میبینیم که خلاف اون چیزی که ما میخواستیم عمل شد و همون مسئله خلاف هست که به نتیجه میرسه اینه که توکل بر خدا رو در همه مراحل برادرها در ذهنشون داشته باشه